سلام و درود به دوستداران برنامه آشپزی. امیدوارم صحت و سلامت و سر حال باشید. امروز در نظر داریم یک برونی کچالو، یک غذای کاملا گیاهی و خوشمزه پخته کنیم که هم ساده می باشد و هم جذاب و هم اشتها آور. پس بیایید شروع کنیم. آماده هستید؟ در قدم اول 4 عدد کچالو که تقریباً 700 گرم وزن دارد پوست کرده و به این شکل آماده می کنیم. نیم پیمانه روغن را به تخم‌پزی اضافه کرده و 3 دندان سیر رنده شده را نیز اضافه میکنیم و کمی سرخ میکنیم و بعد از آن کچالو را که قبلا آماده کرده ایم بالایش اضافه میکنیم و تقریبا 10 دقیقه سرخ میکنیم. بعد از اون 4 عدد بانجورنمی تازه را به این شکل ریزه میکنیم و بالایش علاوه میکنیم. و 1 قاشق غذاخوری رو به بانجورنمی نیز اضافه میکنیم و 2-3 دقیقه سرخ میکنیم. بعد از آن از این ادویه ها استفاده میکنیم: نمک، زردچوبه، مرچ مساله‌دار خانگی، پودر تخم گشنیز، مرچ سیاه که اهمش 1 قاشق چایخوری می باشد و پودر مرچ دلمه 2 قاشق چایخوری. بعد از اون که ادویه را اضافه کردیم کمی سرخ میکنیم و بعد از اون 1 پیمانه آب گرم بالایش اضافه میکنیم و 10 دقیقه به حرارت زیاد پخته میکنیم. البته بعد از 10 دقیقه حرارت را کم می سازیم و اجازه می دهیم که تا کچالوها کاملا پخته شود. البته 5 دقیقه پیش از پخته شدن 1 عدد مرچ دلمه را به این شکل ریزه کرده بالای کچالو میگذاریم. هم خوشنما می سازد و هم خوشمزه می سازد و البته اختیاری می باشد به میل خودتان. و مرچ تازه و گشنیز هم به خاطر طعمش استفاده می کنیم. البته اختیاری می باشد به میل خودتان.
البته برای برانی ما ماست آماده می کنیم که ماست نباشه و کمی سیر و نمک و نعنا می باشه که این برانی را مزهش چند برابر می سازه. از تک تک شما ممنونم که وقت گذاشتید، ویدیو را دیدید، لایک کردید و نظرات قشنگتان را نوشتید. همیشه نظرهایتان برای من ارزشمند هست و باعث می شود با انگیزه بیشتری ادامه بدهم. حالا می خواهم چند تا از کامنت های قشنگتان را بخوانم و ازتان قدردانی کنم. باز هم سپاس از همراهیتان. وای چقدر انرژی مثبت دادید. حتما منتظری ویدیوهای بعدی باشید. دستورهای خوشمزه در راه است. زنده و سلامت باشید. Thank you so much for the kind comment. از حمایت شما به نهایت خوشحالم که این ویدیو برایتان جذاب بوده. امیدوارم از دستورهای جدید لذت ببرید. سعادتمند باشید. قلباً ممنونم از نظر خوبتان. باعث خوشحالی من هست که توانسته هم دستورهای مفید و خوشمزه آماده نمایم. منتظر دیدن شما در ویدیوی بعدی هستم. خوشوقت و خوشنصیب باشید. دیر من مهربان خوری. الله دی هر وقت برکتی و خوشحال ساتی. از کامنت ارزشمند شما بسیار تشکر می کنم. همیشه سعی می کنم بهترین دستورها را برای شما خوبان آماده نمایم که برایتان مفید و لذت بخش باشد. با عزت باشید. تشکر فراوان از حوصله‌مندی و لطفتان که ویدیو را تا آخر تماشا کردید. در پناه لطف الهی سربلند و پیروز باشید. لطفاً لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید و ویدیوها را با دوستانتان به اشتراک بگذارید. بعد از اینکه امتحان کردید، خوشحال می شوم که کامنت بگذارید و تجربه‌تان را با ما در میان بگذارید. همانطوری که همیشه مواد لازم را در صندوقچه معلومات یا دیسکریپشن باکس پیدا کرده می توانید. خداوند بزرگ نگهدار همه تان تا ویدیوی بعدی.